من از آن روز که در بنده تو هم آزادم، پادشاهم که به دست تو اسیر افتادم. همه غمهای جهان هیچ اثر می نکند در من، از بس که به دیدار عزیزت شدم. خرم آن روز که جان می رود اندر طلبت، تا بیایند عزیزان به مبارک بادم. من که در هیچ مقامی نزدم خیمه انس، پیش تو رخت بیفکندم و دل بنهادم. دانی از دولت وصلت چه طلب دارم هیچ، یاد تو مصلحت خویش ببرد از یادم. به وفای تو که از آن روز که دل بند منی، دل نبستم به وفای کس و در نگشادم. تا خیال قد و بالای تو در فکر من است، گر خلایق سروند چو سرو آزادم. به سخن راست نیاید که چه شیرین سخنی، وین عجبتر که تو شیرینی و من فرهادم. دستگاهی نه که در پای تو ریزم چو خاک، حاصل آن است که چو طبل تهی پر بادم. می نماید که جفای فلک هست دامن من، دست کوته نکند تا نکند بنیادم. ظاهر آن است که با سابقه حکم ازل، جهت سودی نکند تن به قضا در دادم. ور تحمل نکنم جور زمان را چه کنم، داوری نیست که از وی بستاند دادم. دلم از صحبت شیراز به کلی بگرفت، وقت آن است که پرسی خبر از بغدادم. هیچ شک نیست که فریاد من آنجا برسد، عجبا صاحب دیوان نرسد فریادم. سعدیا حب وطن گرچه حدیثیست صحیح، نتوان مرد به سختی که من اینجا زادم.